یک سری از این نکات که میگم دقیقاً چیزی که خودتون تو اثر دیدید و متوجه شدید، مگه اینکه دقت نکرده باشید یا دستتون در رفته باشه به خاطر اینکه یک جای دیگه اثر فوکس‌تر بودید. آرکین اثری که انتظار دارم ازش رو پرده نباشه، بشه بارها سراغش رفت و هر بار به یه چیزی توجه کرد و با انتظار زیاد ازش سراغش اومدم. وقتی از خودمون میپرسیم چی آرکین رو خفن میکنه، دقیقاً همین نکته است، دقیقاً همین چیزه ریزیه که شاید تکنیکالی متوجه نشیم ولی تو ناخودآگاه میفهمیم که اینجا یه اتفاقی داره میفته، اینجا میفهمم چرا این حسو میده ولی شاید نمیدونم چرا. حالا اومدم تا اونجا که میشه به اون نکته و رفرنس ها و اگه شد بعضی جا به یه سری تئوریای خیلی ریز اشاره کنم. چند تا چیزا توضیح میدم بعد میریم سراغ ویدیو. مثلا اینکه زود درست کردن این ویدیو موجب میشه قطعاً یک سری چیزا جا بمونه، چون به مرور زمان خیلی چیزا رو کامیونیتی پیدا میکنه یا برداشت‌های متفاوتی میشه ازش داشت به نسبت اومدن اکت‌های بعدی و یهو پیدا میشه. نهایت بعد اومدن اکت 3 و گذر زمان یک سری نکات جا مونده درست میکنن به عنوان ویدئوی نهایی نکته ها، یعنی سرجم میتونید انتظار 4 تا ویدیو نکته داشته باشید. چیز نهایی که نیازه بگم اینه که نکات به ترتیب نیستن هیچ. اگه نکاتی تو اثر باشن که جای دیگه تکرار کرده باشم، چه با تریلرهای سیزن 2 باشه اون بررسی‌ها، چه خود سیزن 1، اینجا اشاره نمی‌کنم مگه اینکه رفرنس به اونا باشه یا مرتبط. مثلا برابری یا برتر بودن ویکتور به جیس تو سیزن 2 به نسبت سیزن 1، یا اینکه چطور ویکتور همیشه به بالا به سمت اسکای نگاه میکرده. خب اینا دیگه جاشه اینجا بهش اشاره کنم. ویکتور صرفا تحت تاثیر آرکین نبود و رو میز جیس بلوپرینت رو دید و در لحظه متوجه شد که جیس 2 تا قول رو شکونده. پس درسته که دیالوگی گفته نشد و به نظر یهویی اومد، ولی تصویر همه چی رو روایت کرد. و اینکه یادتون باشه تو سیزن 1 چه قولی بهش داد که خب عمل بهش نکرد و اینجا هم بهش اشاره کرد. هرچند که هنوزم سریع بود به نظرم دیولپ یا مسیر که یه سری کاراکتر رو طی میکنن و خب متوجهم خیلی اتفاقا داره میفته، پس یکم باید سرعت داشته باشن، ولی این آزارم میده که نکنه از یک سری چیزا بزنن یا اون جادوی سیزن 1 رو نداشته باشه. باترفلای افکت و شکلی که مخفی شده جلوی چشم، تو همه این شات ها ما باترفلای داریم. حالا توی این شات چی داریم؟ بازم باترفلای. من اینجا مغزم منفجر شد، یه جور دهنم باز شد که شبیه اون میمه بودم که بودم وای نکنه اون یارو رایز نبود و در اصل ویکتور بود، یا صرفا نشون میده چیزها چطور به اینجا رسیدن دیگه. باترفلای افکت سر یه سری چیزا مثل بلک روز نمیشه نکته خاصی داد، کلا باید برید راجبش بخونید. اگه دوست داشتید یه ویدیو کلی راجبش درست کردم که راهی میکنم شما رو سمت اون. هرچند باید بگم که هیچ وقت وارد دیپ لور نمیشم و نخواهم شد. سر سین چون خیلی ها ممکنه ندونن، باید بگم اینجا دنبال اسنس مرک ولف میره و این گرگ دو سره، 2 تا گرگ نیست. گفتم شاید حالا بعضیان متوجه نشدن و احتمالاً توی فریلورد باشه که کوتاه‌ترین مسیر تا اونجا 14 روزه و به خاطر تصویری که رو صفحه میذارم ما میدونیم چقدر طول میکشه این سفر توی رونترا اگه عوض نکنن این چیزا رو. خوبه دیگه سینجر رفته جانگل فارم کنه. یکی از پارالل های ویکتور با بازی اینه که ویکتور به خاطر گذاشتن ماسک شناخته میشه، ولی تو اثر تنها نشانه ای از انسانیت و ویکتور بودنش که مونده اینجا دقیقاً صورتشه، که دیگه اونم انگار یک ماسک به نسبت اون بدن و تأثیری که وید یا اون آرکین قرار روش بذاره. البته که این داستان ویکتور به نسبت بازی داره عوض میشه، ولی تکرار میکنم همیشه تو لیگ ها داستان عوض میشدن، ولی وقتی یه داستان خوب با یه داستان خوب دیگه یا بهتر جایگزین میشد همه راضی بودن یا حداقل درگیری کمتر. دست سویکا یه چیزی نیست بگید جینکس دیگه، رندوم هر کاری بخواد میکنه و کیوتیکه. اون فاز قمار تو دستش دقیقاً به کاراکتر تریت سویکا میخوره و اینو چه خیلی دوست دارم، خیلی خفن بود. یه نکته که نیازه بگم برای خود کامیونیتی و منم عجیبه اینترودوس کردن آرکینه و کلا میذاره مخمو داره سرویس میکنه این چیزای کنن و رتکان های رایت، چون تو دنیای خودت کلی تهدید و چیز میز داری که باهاشون ور بری و از اول هم انگار همون مسیر رو داشتی میرفتی. الان این واید رونا همون ورد رونه یا چیز دیگه ایه. اینو حس میکنم شاید اونقدر چیز عجیب و گمراه کننده ای نیست، صرفا اطلاعات قبلیم الکی داره سختش میکنه، چون آرکین کلا به عنوان یک اثر تنها کار میکنه، خیلی کامله، خیلی فوق العاده است. ولی وقتی کسی رو میذاره که 10 سال لور لیگ رو میخونه و دنبال میکنه اینطوری که خب الان این با بقیه دنیا چطوری اینتراکت میکنه و یک سری چیزا چی داره میشه که میگم واردش نمیشم، مخصوصا که اول سیزن 1 از خیلی چیزا انگار روی خجالت میکشید، سراغ رفرنس ها نمیرفت، سراغ اشاره ها نمیرفت، اینطوری بود که نه این یه یونیورس جداست. ولی بعد موفقیتش و اعلام کردن کنن، اینا میتونم بگم که به نظر آرکین 2 فوکس تر میاد و دقیقاً میدونن میخوان چیکار کنن و بر همین این سرعت داره. چون تو آرکین سیزن 1 سه چیزا کلا نبود، اصلا اینطوری بود که انگار میترسیدن بهش اشاره کنن یه چه سمتی ببرن. کجا میتونیم مثلا بگیم معلوم تره گری
و اینکه همیشه بخشی از داستان کنن بوده و حالا میبینیم کاملا روی این قضیه و جانا سوار میشن، چیزی که سیزن 1 حتی بهش اشاره هم نشده بود، هرچند که تغییرهای خودش رو داره هنوز. مثلا تو سورس اصلی اگه اشتباه نکنم زان گری خطاب میشه و اینجا انگار یه چیز زنده است به نظر، چون زانگری هیچ وقت چیز زنده نبوده. راجع به این قضیه اگه خواستید خودتون بیشتر بخونید که خب معلومه کجا باید پیگیر بشید، ولی اگه برای شما هم ممکنه سوال باشه که اوکی این قضیه جادو و زمان و این چیزا چی داره میشه و تو سورس اصلی حداقل چطوریه، داستان رایز رو بخونید با زیلیه. حقیقتا دوست دارم وارد دیپ لور و دانجن های لور لیگ بشم، ولی اگه ویدیو بلک روز دیده باشید اونجا هم گفتم فعلا نه، پس حالا باید ببینم چیکار میکنم. اشاره به این چیزا ولی چرا مهمه که دارم میگم میتونم حق بدم چرا به نظر میاد همه اینا یهوییه و از هیچ جا داره در میاد، چون کل دنیا تقسیم به قبل و بعد هکستگ نمیشه عزیزان. اینا یهو تکامل پیدا نکردن و خود اون هکستگ گیت هم اصلا درست کار نمیکنه. وقتی همچین چیزی رو تو داستانت میذاری، سفر رو چون داری بی معنی میکنی، اصلا دنیات هم حس کوچیک‌تری میده. و حدس من اینه با توجه به اون ارگانیک شدن هکس گیت و مسیری که الان داره طی میکنه و به نظر فوکس سره هکس گیت کلا از بین بره، به خاطر اینکه ما با یه رونترا طرفیم نه فقط پیلتوبر. اون لحظه که وایل به کیت میگه تغییر نکن، هرچند کیت بازم تغییر میکنه و رهاش میکنه، فکر کنم شاید پارالل بشه با شکلی که وای جینس رو طرد کرد و حالا کیت اون رو طرد میکنه، ولی این بار خود کیته که انگار داره به جینس تبدیل میشه نه وای، چون وای منطقی تره. کلا رایت گیمز چیزی که خیلی خوب در میاره تغییر کاراکترهاست و دلیلی که بهشون میده کاملا ورق برگردونن. هیت یهو ویلن شه، چه بدونم یه نفر دیگه حالا یهو منطقی شه، جینس یهو سیویر بشه، یهو ناجی بشه. حالا فعلا ویدیو رو راجع به نکات نگه داریم. این شات احتمالاً اشاره‌ای به مکبث از ویلیام شکسپیر داره و یه چیزی که امیدوارم یا توییت رو صفحه میذارم، مثلا ملت چند سال پیش حدس می‌زدن که چه اتفاقی ممکنه بیفته بعد از اینکه سیزن 1 تمام شد. یه بخشش همین دقیقاً تایملاین و تایم ترافل و اینا بود. امیدوارم درگیر مولتیورس و اینا نشیم. واقعا نه. لیگ اف لجند رو خراب میکنه به نظرم. خراب نمیکنه، یعنی مثلا بین کامیونیتی همیشه این فازه بوده که اوکی، حالا مثلا سری اسکین های پروژکت توی یونیورس پاراللیه که مثلا همه چی فیوچریستیک و این حرفا، ولی کاملا چیز جداست. یه شکلی از مولتیورسی که الان خیلی تو داستانا رو استفاده میکنن، اونو نیستم، خراب میکنه. یه میسلید که دادن احتمالاً مخاطب عام متوجه نشد ولی بدجور منو جیبیت کرد، جایی بود که بنرهای جیس رو داشتن نشون میدادن، ولی خب صرفا یک تئاتر، یک اپرا هاوس یا هر چی بود که تاج جیس هم نشون میده و ملو اون کارکتر اسمش چی بود که از ویسایای ایشتاد چیه باهاش صحبت میکرد و ربطی به دخالت دماسیا توی این جنگ و اینا نداشت، صرفا انگاری داستانی داشت دوباره اجرا میکرد. اینکه جیکس میگه نه الان نباید اتفاق میافتاد، دقیقاً خودم هم نمیدونم به چی اشاره داره، ولی شاید پلن این بوده که جینکس بمیره بعد بمب ها منفجر بشه، ولی حالا داستان نقشه دیگه براش داره. به نسبت اون تغییر کاراکترها و رفتارشون به نسبت سیزن قبلی و اینا و اینکه الان وای منطقی تره، همین الان اگه دوباره اکت 1 رو نگاه کنی ببینید چطور وای میگه هدف اینا شورش و درگیریه، در حالی که کیت میگه چه حیوانی میتونه این کارو بکنه و درجا زوم میکنه رو دندونهاش، حیوانی که انبسا باشه و یه گرگه که خب بله این زوم درست حسابیه، نه اونی که زد رو گوش اون عزیز که هنوز تو مخمه، یا شاید من نفهمیدم ولی زوم خیلی رندومی بود به نظرم. چرا هنوز تو مخمه؟ چون هر فریم مارک اینجا توجه داره و حائز اهمیته، پس نمیخوام چیزی که اینقدر برام عزیزه و مهمه خطا داشته باشه تا اونجا که میشه. ولی خب بعضی جاها میگی اوکی، که مثلا مل میگه کی انجام داده این کارو، بعد کامرا پن میره رو انبسا، اوکیه. میدونید دومین ناول لیگ مربوط به انبساه، مثلا اهمیتی که رایت به انبسا داره میده تو یه لول عجیبه. نه تنها چمپش اومد تریلر و اسکین لاین کنن خودش رو که لژندری درجا گرفت، ناول و همه چی هم داره میگیره. داشت تو کلا یه ناول داری، اونم روینیشن بود، ایونت روینیشن بود، 10 سال ملت منتظر اون بودن. و واسم جالبه که این انبسا چی واسه ارائه داره، چه چیز بیشتری. این عزیز رو یادتونه یه توری هست که میگن به لیبلنک مربوطه بیشتر تا کینرد سر این اسکینه و همون کاراکتری که انگار دقیقاً بک‌گراونده. تو سکانسی که سینج میاد بازم موزیک بالریا پخش میشه و دوربین میره روی قلب، دقیقاً چیزی که دخترش فدا کرد تا سینج رو نجات بده. یه چیز رندوم یا نکته بیشتر به سمت مخاطب عام تا اثر نمیدونم. میشه واسه خودم سواله چطوری صرفا بوسه وای و کیت نیاز بود تا بفهمید اینا به هم علاقه دارن. عزیزان به کاراکتر اکت ها توجه میکنید؟ یعنی کاراکتر اکت ها فوق العاده است. تو سیزن 1 مثلا بادی لنگویج کاراکترها و حرکت دستاشون، انگشتاشون، بدنشون رو میبینید اصلا معلومه. ولی خب
تو فایت سویکا و جینکس با اون عزیز وقتی موزیک گت جینکس پخش میشه، لیریک دقیقاً جایی قرار داره که اشاره به گرفتن جینکس میکنه که اگه میخوای منو بگیر چرا ایگنور میکنی، ولی دقیقاً جینکس تو بک‌گراند داره ایگنور میشه. یکی از نبوغ‌های دیالوگ نویسی اثر جایی که اکو میگه هر بار بارون میاد این زانه که خیس میشه. و حالا اگه برگردید اپیزود 1 رو دوباره ببینید، کانسل سورپرایز میشه از اینکه بارون داره بهشون میخوره. یه نکته که تو سیزن 1 بهش توجه نکرده بودم و الان بعد 3 سال تازه اومد تو چشم، اون طرح روی اون موزیک هست که حالت فال و رایستوری داره، حالت یینگ یانگی و خیلی جالبه به نظرم. جایی که کیت به دیدن صورت‌ها اشاره میکنه نشون نمیده وای رو چطور میبینه، ولی به جاشون زهرمار که اسمشو بلد نیستم آروم میشه و گل‌ها به آرومی دوباره رو زمین میشینن. یه چیزی که خودتون باید پیگیر بشید، رون رو وپن‌های ناکسزی هاست و داستان ریون، چون خودم هم یادم رفته حقیقتش، و اینکه ممکنه چطور مرتبط بشن این چیزا با هم، و کمتک. یه چیزی که واسم جالبه، ملت به خاطر اینکه کیتلین رو دوست دارن شیدن دارن جاستیفایش میکنن که خب اوکی کیتلین رو دوست داشته باشه، ولی خب چرا داره کارش رو جاستیفای میکنه. و والا این آدم حتی دلیل خاندانش و تمام کاری که اینا کردن هم برعکس داره استفاده میکنه. تو باید به پایینیا حق تنفس بدی، نه اینکه بگیری، که جای خودش جالبه. بهونه جالبی هم شد که چرا سیزن 1 اصلا گری در کار نبود و اینجا چطوری ازش استفاده کردن، چون صرفا کیتلین راجبش نمیدونسته، نه اینکه تو دنیا نبوده. یه چیزی که واسم مطرحه و نمیدونم چقدر بهش فکر کنم اینه که دیدیم جینکس تو سیزن 2 آروم تره، ولی آیا این به خاطر همون جایی بود که سیلکو تو دریای ذهن و در ناخودآگاه غرق میشه یا نه؟ نمیدونم، فکر زیادی الان به سرم میزنه، ولی خب دقیقاً نمیدونم چی تو ذهنش میگذشته. اینکه کی ویکتور فاسد میشه رو نمیدونم، بستگی داره که لور وید و جادو رو یک سری جا چطوری عوض میکنن، ولی خب کلا هنوز ویدی در کار هست. اکثر موقع توی فیکشن جادو بنفش اینطوری که اوتر اسپیس و این چیزا، ویلن، جادوی اون کاراکترهایی که سیاه‌ترن، منفی‌ان. و جدای از اون تشابهش با حالا جیزس و لیسان الغیب، به نظرم وقتی زنده میشه اشاره به گریک میتولوژی و کاراکتر کران یا فریمن آف د دد هم داره. اونجایی که جیس میگه what we have done، قضیه قشنگ مثل اون سکانس صحبت اوپنهایمر و انیشتین بود که اتفاقا ممکنه رفرنس باشه سام‌ها، ولی خیلی بامزه به نظرم و گفتم همینجوری بهش اشاره کنم. یه چیزی که باید توجه کرد اینه که مل و امبسا بیشتر به شوریما مرتبطن تا ناکسز، و چون بیشتر به شوریما مرتبطن شاید الان دقیقا تو پیلتوور و زانن، چون تاریخچه زان اصلا اول زانی در کار نبوده و مرتبط میشه به تاریخچه شوریما. و تو خود تریلر هیچ، اصلا شما هر جا رو نگاه کنید کاراکتر دیزاین های رایت گیمز نه تنها تاپ ناچه، به شدت این دیتیل و حائز اهمیته. هیچ وقت ناکسز رو طلا مانور نداده و امکان نداره همچین چیزی خطای دیزاینی باشه. طلا همیشه به شوریما و تارگان برمیگرده. حالا اوکی، خب اینا ناکسزی ان، نمیتونی اینو انکار کنی. اگه تو جای دیگه هم دیدید اوکی، هنوز آرتیفکت یا چیزی از همین دو لوکیشن که گفتم و یه شکلی توی اون داستانه میدونید که میتونه به اونجا مرتبط بشه. یه چیزی که نیازه بهش ادای احترام داشته باشم، لجندز آف رونتراس، چیزی که رایت گیمز هیچ جوره براش مارکت نمیکنه و به خاطر فیلیرش میخواد بازیو ببنده. لطفا اگه بازی دوست دارید، داستان دوست دارید، برید لجندز آف رونترا بازی کنید به جای که لیگ برید. جایی که هایمردینگر میگه برامبل بک لفت جانگل، اشاره به رد باف توی بازی داره و میخواد مثلا اینکه رفیقم بره بعد فارم کنه. اگه دوست دارید نکات و چیزهای مربوط به تریلر امبسا هم بدونید بهم بگید. شاید الان نه، ولی بعد اکت 3 یهو درست کردم که کامل تر باشه. نمیدونم، شاید سراغش برم، شاید نه، اینو نمیتونم قولش بدم، ولی اونم نکته خیلی زیادی داره. مثلا اینکه توی تریلر امبسا اول به جای گوسفند گرگ میاد وقتی امبسا داره میمیره، به خاطر خود کالچر و ذهنیتی که ناکسزی ها دارن که گوسفند توی کانتکست دنیای لیگ نمیپرستن. برای همین به جای خود کین رد یا همون گوسفند ما گرگو میبینیم. و حالا نکته همین بود، این چیزایی بود که من به ذهنم رسید. من خودم که 2 سال از لیگ فاصله دارم، پس منم تازه خیلی چیزا جا انداختم و این سیزن 2 دهنم قشنگ سرویس شد. چرا؟ چون لیگ تصمیم گرفته بالاخره تکلیفش رو مشخص کنه سر این یونیورس و کانون بودن چیزها، سر همین رفرنس ها خیلی بیشتره و میدونه میخواد چیا رو تو داستانش جا بده. یه چیز دیگه هم که نیازه بگم، آرکین تو کور خودش یه داستان دو جبهه‌ایه، خیلی چیزا رو جا میده. 2 خواهر، 2 مخترع، 2 دانشمند، 2 شهر، حتی خود انیمیشن هم ترکیب 3D و 2Dه. وندر و سیلکو و این دوالیتی چیزها، یا تو خود سیزن 2 اینکه چطور سویکا جای وای رو گرفته و حالا جایگزین با جایگزین درگیره و خواهر با خواهر، یا توی اینترو جدا از اینکه شادو کاراکتر هست باز اون دوالیتی نیچر قضیه رو در بیاره، سایه اکو انگار داره تیک تاک میزنه. ولی دقیقاً نکتهش اینه به همین خلاصه نمیشه، 0 و 1 نیست، با انتظارهاتون ور میره و تصورتون از چیزها رو به چالش میکشه. آرکین داستان یک ساید و اینکه کی اشتباهه و کی درسته رو روایت نمیکنه. داستانی انسان
دیوونه که خطا و تغییر توش زیاد داره و یک اتفاق تاثیر متفاوتی رو هر کس میذاره که باعث میشه انقدر تغییر پیدا کنیم که آخر بپرسیم آیا ما هنوز خواهریم. و به نظرم تو سیزن 2 این نمردن جینکس به یه جایی میرسه احتمالاً و درگیری دوتا خواهر رو با وارویک میبینیم که به نظرم خیلی باحال میشه و بهتون پیشنهاد میکنم برید بررسی تیزر و پوستر آرکین رو از من ببینید، چون اونجا بیشتر میگم که حالا وای اون حس گم شدن یا تعلق نداشتن رو داره احتمالاً. در همون اول نکته اینه حس خیلی متفاوتی داره، حس اشتباهی داره. پوستر اول حس درستی میده، یه خواهر بزرگتر و پروتکتیو که با همون ترک کردن خواهرشون رو تبدیل به جینکس میکنه یا هر چی که هست. منطقیه که وای چرا میخواد از جینکس مراقبت کنه، ولی جینکس چطور میخواد از وای مراقبت کنه؟ پوستر دوم اصلا حس درست نمیده. چطور جینکس میتونه از وای مراقبت کنه؟ در برابر وندر میخواد ازش مراقبت کنه. بر همین وای به نظر انقدر گیج و احساسی میاد چون صدمه زدن یا دیدن اینکه عزیزش صدمه میبینه رو نمیتونه تحمل کنه. اینو تو پرانتز باز کنم، مخصوصا که تو توییت آرکین رو همین پوستر زده بود nothing ever stays dead. جینکس چون تو ذهنش دیوونه شده بود از همون سیزن 1 دیگه واسش وندر قرار نیست قطعا سورپرایز باشه یا همون وارویک، ولی وای تازه تروماتایز شده و بشه احتمالاً به واسطه وارویک و جینکس الان میتونه قهرمان باشه. یعنی بین بد و بدتره که آقا اوکی جینکس بد ولی وارویک بدتر و خب هیچ وقت هیچی مرده نمیمونه و به عنوان هیولا، کابوس یا هر چی که هستن به شکارت برمیگردن اون چیزهای مرده دوباره. یا نه اصلا این چیزا نیست، وای باز هنوز توی اون حالت هم حتی بدون که تروماتایز بشه یا هر چی نیاز داره به جینکس. حتی توی اون حالتی که هست جینکس فکر میکنه که میتونه وای رو بر خودش نگه داره. ولی دوباره برگردیم سر این قضیه تروماتایز شدنه، تنها کسی که تروماتایز شده بود جینکس و میفهمتش. حالا عملا این پوستر آیا میشه گفتش که تعریف اینه که به دنیای من خوش اومدی، حالا من از تو مراقبت میکنم. جینکس به ما نگاه میکنه ولی وای یه ور دیگه. تو پوستر اول به خاطر اینکه ما اصلا صورت وای رو نمیبینیم صد پوستر پروتکتیو به نظر میاد از طرف وای، ولی پوستر دو مخصوصا که چشمای وای و اون حسی که توش رو میبینی جینکس پوزسیو به نظر میاد. تو پوستر اول اگه نگیم جینکس به ما نگاه میکنه و داره به فضای بیرون نگاه میکنه انگار حس نمیکنه پروتکت میشه یا چه بدونم اون وای داره از دنیای بیرونی که جینکس همه جوره میخواد نگاهش کنه مثلا مراقبت میکنه ازش. این بار نگاه جینکس خیلی پرسونال تره. اگه جینکس رو مراقبت میکنه جینکس در برابر چی مراقبت میکنه و برای من اون پوستر اول بیشتر به این سمت هول داده میشه که میگم وای نمیخواد اجازه بده جینکس خیلی چیزا رو ببینه که خب منطقی ترم هست به نسبت جایی که میگه با ما نیا میخوایم همونجا بمونیم و جینکس میاد و این حسو میده که طرد شده. بعد تو عملا اون پوستر رو یه شکل دیگه انگار میبینی، انگار از اول وای نبوده که از جینکس داشته مراقبت میکرد، انگار سیلکو داشته بغلش میکرد و اون نگاه و اون چشمی که توی اون پوستر داره به ما نگاه میکنه توی اثر کاملا یه چیز متفاوته. یعنی چی میخوام بگم؟ اگه کل پوستر یه بیت یا یه جا دیگه با یه چیز دیگه پارالل میشه چی؟ دقیقاً مثل همین صحنه که الان بهش اشاره کردم و میگم با اینکه اون حس پوزسیو بودن رو میده طرفا میتونه یه آغوش گرم یا خوشامدگویی به شکل جینکس باشه که خوش اومدی به دنیای من و چیزایی که من تو ذهنم میدیدم این چند سال تو تازه با دیدن وارویک حالا هر چیزی که هست تروماتایز شدی. در کل که it's crazy، فوق العاده است، خیلی دوستش دارم. حالا نظر شما راجع به اکت 1 چی بود؟ شما چه چیزایی رو برداشت کردید یا پیدا کردید که من متوجهشون نشدم؟ تو کامنت ها بهم بگید و اگه چیزی جا مونده بود گفتم توی ویدیو 4 سعی میکنم جا بدم اگه که یادم بمونه یا چیزی اصلا من شخصا خودم پیدا کنم. همین، چیز دیگه ای نمیمونه. دمتون گرم که ویدیو رو تماشا کردید و شب روزگار خوش.